سلام و عرض احترام به همه کسانی که این ویدیو رو می‌بینند و قصد دارند از هوش مصنوعی چت جی پی تی استفاده کنند. من امروز اینجا هستم تا نحوه‌ای کار کردن با چت جی پی تی رو به شما آموزش بدم. ممکنه برخی افراد این آموزش‌ها رو به صورت پولی به شما بدند، ولی تا وقتی که من اینجا هستم، شما میتونید از این آموزش‌ها به صورت رایگان بهره برداری کنید. هدف من اینه که شما با این آموزش‌ها نه تنها بتونید از چت جی پی تی به درستی استفاده کنید، بلکه ازش کسب درآمد هم بکنید. البته باید حواستون باشه که از این ابزار به طرز درست استفاده کنید تا بهترین نتیجه رو بگیرید. از دو راه میتونید به چت جی پی تی دسترسی پیدا کنید. یک، میتونید از گوگل پلی یا مایکت برنامه چت جی پی تی رو دانلود کنید و نصب کنید. دو، میتونید از سایت رسمی chatgpt.com بدون نیاز به دانلود به اون دسترسی پیدا کنید. البته باید یادتون باشه باید برای دسترسی بهش از فیلتر شکن استفاده کنید. حالا که وارد چت جی پی تی شدیم، بیاد ببینیم چقدر میتونه توی کارهای مختلف کمکمون کنه. اول بیایید بهش سلام کنیم. حالا بیایید به عنوان یک معلم ازش بپرسیم که چجوری بهتر دانش آموز هامون رو تدریس کنیم. ببینید چقدر سریع جواب میده. بیاد بپرسیم اگر بخوام یک کافه بزنیم، باید چه کاری رو انجام بدیم موفق تر باشیم. بیاد ازش بخوایم که برای ما یک روانشناس باشه. خب دیدیم که چت جی پی تی توی هر زمینه‌ای میتونه به ما کمک کنه. حالا بریم ببینیم چه قابلیت‌های دیگه‌ای داره. شما میتونید از این قسمت به صورت صوتی با هر زبانی با چت جی پی تی صحبت کنید. اگر میخواید که چت جی پی تی از چت‌های شما یاد بگیره و به صورت دقیق‌تر جوابتون رو بده، میتونید از قسمت تنظیمات یا از خود چت جی پی تی بخواد قابلیت یادگیری از چت‌ها یا Learn from my chat رو فعال کنید. البته یادتون باشه هر وقتی که بخواد غیر فعالش کنید، ولی چت جی پی تی چت‌های قبلی شما رو به یاد داره. یکی از قابلیت‌های دیگر چت جی پی تی اینه که ازش بخواد هر عکسی رو براتون طراحی کنه. ما ازش می‌خوایم که برامون یه طبیعت خوشگل رو نقاشی کنه. یکی دیگه از قابلیت‌های چت جی پی تی اکسپلور چت جی پی تیه که در اون نسخه‌های مختلفی از چت جی پی تی وجود داره و هر کدوم یک قابلیت خاص دارن. یکی برای ریاضی خوبه، یکی برای داستان نویسی خوبه و غیره. اگر بخواهید به صورت نامحدود از چت جی پی تی درخواست عکس کنید یا به صورت تصویری با چت جی پی تی صحبت کنید و از مزایای بیشتری برخوردار بشید، باید اشتراک نسخه‌ای چت جی پی تی پلاس رو خریداری کنید. با تشکر برای نگاه کردن و توجه کردن به این ویدیو. امیدوارم آموزنده و مفید بوده باشه. اگر براتون مفید و آموزنده بوده، لطفاً لایک و سابسکرایب کنید.